یکی از جالب‌ترین جنبه‌های مغز انسان اینه که میتونه الگوها رو تشخیص بده و توصیف کنه. یکی از سخت‌ترین الگوهایی که انسان‌ها باهاش مواجه شدن، الگوی جریان آشفته یا آشفتگی یا همون توربالانس در مکانیک سیالاته. فیزیکدان آلمانی هایزنبرگ میگه که وقتی خدا رو ببینم 2 سوال ازش میپرسم: چرا نسبیت؟ چرا آشفتگی؟ و در ادامه میگه که باور دارم برای اولی جوابی داره، ولی بیان آشفتگی از جنبه ریاضی بسیار سخته. این در حالیه که میتونیم از هنر برای نشون دادنش استفاده کنیم. توی این ویدیو میخوام در مورد تابلو نقاشی The Starry Night یا شب پرستاره، یکی از شاهکارهای ونسان ون گوگ صحبت کنم. سلام، خوش اومدین به کانال یوتیوب من. اگر دوست داشتین کانال منو به کسایی که ریاضی دوست هستن معرفی کنید. بدون مقدمه بیشتر بریم سراغ ویدیو. در سال 1889 ونسان ون گوگ از پنجره اتاقش در یک آسایشگاه روانی منظره قبل از طلوع آفتاب رو نقاشی کرد. ونسان ون گوگ طی یک حمله روانی که بهش وارد شد گوششو برید و بعد به اون آسایشگاه رفت و با وجود اینکه توی یک آسایشگاه روانی بود، یک شاهکار هنری رو ترسیم کرد. تابلو نقاشی شب ستاره دار یا شب پرستاره. ضربه های قلموی گردشی اون یک آسمان پر از ابرهای متلاطم و ستاره هایی رو نشون میده که گرداب هایی دور این ستارگانه. یکی از چیزهایی که توی این نقاشی خیلی جلب توجه میکنه حرکت نور هستش. ونسان ون گوگ و نقاشان هم نسلش روش متفاوتی داشتن برای نشون دادن حرکت نسبت به پیشینیانشون، مثل نشون دادن نور خورشید در آبهای متلاطم و یا ایجاد درخشش در ستارگانی که در راه شیری قرار گرفتن. توی این اثر ونسان ون گوگ به نظر میرسه که ستاره ها در حال نوسان و چشمک زدن هستن. حالا بریم ببینیم که علت این که ما این ستاره ها رو به این صورت میبینیم به خاطر چیه. بخش ابتدایی قشر بینایی ما تفاوت رنگ ها رو نمیبینه، به جاش تفاوت حرکت و نور رو تشخیص میده. یعنی نمیتونه رنگ ها رو از هم تفکیک کنه اگر رنگ ها یک روشنایی یکسانی در یک منطقه داشته باشن. اما زیر بخش میمونی مغز ما میتونه این تفاوت رنگ ها رو تشخیص بده. حالا این دوتا عمل مغز ما با همدیگه باعث میشه که ما یه سری نقاشی ها رو مثل همین نقاشی که داریم راجبش صحبت میکنیم رو در حال نوسان و حرکت ببینیم. ون گوگ و سایر نقاشانی که سبک امپرسیونیست داشتن، یکی از کارهایی که میکردن زدن ضربه های سریع با قلموهای بزرگ روی بوم بوده. 60 سال بعد از این نقاشی، ریاضیدان روسی آندری کولموگروف درک ریاضی رو از جریان آشفتگی بالا برد. یه توضیح کوچیک در مورد جریان آشفته بدم. جریان آشفته یا همون توربالانس یک نوع جریان مایع یا گاز هستش که توی اون فشار و سرعت جریان تغییرات بی‌قاعده‌ای دارن. کولموگروف نشون داد که انرژی یک جریان آشفته به طول R به نسبت -5/3 از R تغییر میکنه. تو مکانیک سیالات اسم این طیف رو میزنن طیف کولموگروف. این طیف نشون میده که چجوری انرژی یک جریان آشفته از ادیهای بزرگ به ادیهای کوچکتر منتقل میشه. ادیها همون حرکات گردابی در سیالات هستن که اندازهشون از R تا 2 آرم تغییر میکنه. در واقع اون نشون داد که انرژی در گردابهای بزرگ تولید میشه و بعد به گردابهای کوچکتر تبدیل میشه و اینطوری انرژی در گردابهای کوچیک به خاطر اصطکاک از بین میره. مثال هایی که از این جریان آشفته میشه زد، حلقه بزرگیه که دور مشتری دیده میشه که تشکیل این حلقه به خاطر وجود گرد و غبار و نور در بین ستاره ها هستش. اندازه‌گیری های تجربی نشون داد که کولموگروف به شکل قابل توجهی به روش کار جریان آشفته نزدیک شده بود، اگرچه توصیف کامل آشفتگی توی فیزیک به عنوان یک مسئله حل نشده باقی مونده. در سال 2004 با استفاده از تلسکوپ هابل دانشمندان تونستن از گرد و غبار و گاز رو دور ستاره ها ببینن و اونها رو یاد نقاشی شب پرستاره ون گوگ انداخت. همین موضوع باعث شد که یک سری دانشمندان از مکزیک، اسپانیا و انگلیس به دنبال این باشن که این روشنایی ها رو در نقاشی ون گوگ به صورت دقیق بررسی کنن. و جالبیش اینجاست که اونا کشف کردن که یک الگوی مشخصی که در جریان آشفته وجود داره توی این نقاشی هم هستش و نزدیک به معادله‌ای بود که کولموگروف ارائه داده بود. دانشمندان
دانشمندان برای بررسی نقاشی ون گوگ از منحنی‌های اندازه‌گیری برای جدا کردن پیکسل‌ها استفاده کردند و به این نتیجه رسیدن که نقاشی‌هایی که ون گوگ در دوران حمله روانیش انجام داده به شکل قابل توجهی مثل جریان آشفتگی رفتار میکنن. دانشمندان اومدن نقاشی‌های دیگه ون گوگ رو که قبل از حمله روانیش بوده بررسی کردن. یکی از معروف‌ترین این نقاشی‌ها همون نقاشی هستش که یه پورتره از خودشه که داره پیپ میکشه. اون دوره‌ای که این نقاشی رو کشیده دوره آرامتری بوده برای ون گوگ و عجیبیش اینجاست که هیچ نشونه‌ای از جریان آشفتگی توی این نقاشی‌ها دیده نمیشه و این برای اونها ثابت شد که سبک نقاشی‌های ون گوگ قبل و بعد از حمله روانی عوض شده. به خاطر همین دانشمندان اومدن نقاشی‌های ادوارد مونک یا مونچ رو بررسی کردن، چون نقاشی اون خیلی الهام گرفته از ون گوگ بود و معروف‌ترین کارش که احتمالاً اکثر شما دیدین همون نقاشی جیغ هستش. با اینکه توی نگاه اول توی این نقاشی جریان آشفتگی به نظر میرسه، ولی وقتی ریاضیدانان بیشتر این نقاشی رو بررسی کردن دیدن که نه، نقاشی شب پرستاره ون گوگ متفاوته، الگوش متفاوته و جریان آشفته توی اون وجود داره ولی توی نقاشی مونچ وجود نداره و این نشون داد که ون گوگ از نظر ریاضی یک نقاش منحصر به فرده. با اینکه به تصویر کشیدن آشفتگی یکی از استعدادهای ون گوگ بود، ولی باید اینو در نظر بگیریم که ون گوگ موقعی که این نقاشی رو کشیده در وضعیت روانی عجیب غریبی به سر می‌برده، به نحوی که قادر بود یکی از سخت‌ترین مفاهیمی که تا الان طبیعت به بشر نشون داده رو به نمایش بکشه. چشم ذهنی منحصر به فرد ون گوگ عمیق‌ترین اسرار حرکت سیال و نور رو نشون داد.